1789 مردم با خشونت و شکنجه و کشتاری بی سابقه روبرو شدند. همه چیز ترسناک و زشت جلوه می‌رفت، اما کسی نمی‌دونست شرط رسیدن به سال‌های بهتر از همین روزهاست. اما ته دل‌ها امید همون چیز انقلاب فرانسه بر روی کشورهای همسایه هم اثر گذاشت. همه امیدوار شده بودند که رهایی از چنگ حاکمان ستمگر امکان پذیر بود. اما رفته جهت انقلاب عوض شد. سران انقلاب اخبار و اهداف پاک گذشته را فراموش کردند. برای افراد پیچیده‌اند و منزعج شدند. انگار نمی‌دونستند دوباره چه اتفاقایی ممکن رقم بزنه. اما اکنون بعد از حدود 230 سال امید چه چیزایی دست به انقلاب بیشتر کشورهای اروپایی در روزگار به شکل سلطنتی ادامه شد. اختیار مرگ و زندگی مردم را آزاد کرد. عده‌ای وزیر و ژنرال و کشیش هم حتی حاکم بودند از منابع اجتماعی. اصلا به حساب نمی‌برند. فریاد کشاورز، کارگر، معلم، سرباز و کاسب به جایی نمی‌رسید. فرانسه کشور غریب نبود، آباد بود و پرنعمت. کشتارهای آزادی و آب و جامعه اجتماعی پیشرفته داشت. کافی بود محصولات کشور را از راه‌های آبی و خشک خارج کنند. فرانسه در بدترین وضعیت سیاسی و اجتماعی اقتصادی بود. کشوری که یک‌تر قوی‌ترین کشور اروپا بود، حالا در خطر ورشکستگی بود. برای خواهی بودن خزانه از مردم مالیات‌های سنگین گرفته می‌شد. اما اشراف ثروتمند مالیات بارها بر دوش مردم زد. محاسبات نشون می‌داد که هنوز کاملا دیر نشده بود میشه مملکت در فرانسه بیش اشتراک بیشتر مالیات بود. اشراف به تعدادشون هم زیادی همراهی نمی‌کرد. حکومت هم اراده‌ای نداشت که اطاعت واقع شد. به جز فساد اشراف دو عامل دیگه هم به کشور ضربه می‌زد. اولی نابرابری و تبعیض در درآمد. اشراف نه فقط مالیات نمی‌دادند، کارم نمی‌کردند. کارگران بیچاره رو مجبور می‌کردن روی زمین بشکنند. حتی ثروتمندان طبقه متوسط هم خوشبخت نبودند. اگه دوست داشتن به مقامی در ارزش حکومت برسن، اجازه نداشتند. یک فرد برای رسیدن به درجه سرمایه‌ای در ارزش باید 4 نسل سابقه اشرافیت داشت. عامل بعدی تباهی و ضربه به کشور کشیشان بود. تمام رده‌های بالا و متوسط با چشم مبارک به مردم نگاه می‌کردند. مردم هم کوچکترین نشانی از پاکی و معنویت در اونها دولت فرانسه سخت گرفتار شد. همه تشنه پیامی برای رسیدن به آزادی لب پا می‌دادند. سرانجام ندایی که منتظرش بودند از اون سوی دریاها از مردم کوشش رسید. شعارهای ضد استعماری انقلاب امریکا بر سر زبان اشراف فرانسه بود. البته فقط جنبه شعاری و رمانتیک داشت. در حقیقت فقط ادای پشتیبانی از درماندگان و قانون‌ها بود. حتی ملکه هم از مبارزان امریکا به نیکی یاد می‌کرد. خیلی زود قرار شد بین فرانسه و ایالات متحده آمریکای شمالی پیمان مثلی داشت. نماینده آزادی‌خواهان امریکا در فرانسه به اجرای فرانکی مردم با محبت بسیار و به چشم قهرمان می‌دید. با لباس‌های ساده و کلام پرنفوذش همه جای فرانسه می‌گشت. اثر کلامش جوانان پرشوری مانند میلان پاسداران یعنی به یاری انقلاب می‌انداخت. امریکایی‌ها آنها شدند که سنی اسلام می‌شدند. استقلال رسیدن و قانون اساسی ارزش می‌داشت. قانون اساسی ایالات متحده آمریکا در فرانسه نشد. مردم خسته از ظلم شاهان و اشراف فرانسه به خودشون اومدن و انقلاب کردند. پس از مرگ لویی 15 مردم چشم به ماری آنتوانت و همسرش دوختند. اما از شاه بی‌نام و بی‌اراده‌ای مثل لویی 16 چه کاری ساخته بود؟ لویی به ندرت تصمیم می‌گرفت. اگر هم تصمیم می‌گرفت به سرعت نظرش رو عوض می‌کرد. همیشه هم نظر شاه حرف آخرین نظر کرده بود. نظرهاش هر متفاوت و با هم در تناقض بود. یکی از وزرا گفته بود نظرهای لویی مثل چیدن تعدادی تیره روی هم.